فعلا در یکی از مناطقی که افغان‌ها بیشتر در اینجا زندگی میکنن قرار داریم و خواستار از این هستیم که با یکی از فامیلا اینجا صحبت‌هایی داشته باشیم. شگوفه عباسپور یک تن از خانم‌هایی که همسرشان اهل رسانه و خودش معلم بوده و اکنون با 3 پسرش در یک وضعیت بد اقتصادی، روحی و روانی قرار دارد و نگران آینده فرزندان خود می باشد. ما میشه که از افغانستان به پاکستان اومدیم و امرای 3 طفل و شوهر چون در اینجا بیکار هستم، کاربار چیز نیست. زندگی زمانی که ما اینجا آمدیم تمام مال‌ها رو که داشتیم فروختیم، پیسه که حساب ذخیره داشتیم اون رو با خود آوردیم. در مدت 10 ماه میشه که از اون مصرف کردیم. دیگه آل فعلا دیگه هیچ امو ذخیره‌ام خلاص شد. شوهرم هر روز میره، اگه کار باش پیدا شد اما متاسفانه هیچ کاربار اونجا نیست. احمد شاه مروت یکی از تصویربرداران تلونیوز است که در جریان تهیه گزارش توسط طالبان مورد لط و کوب قرار گرفته و از نزدشان فرار نموده مدت است که در اسلام آباد همراه با خانم 3 طفل خردسالش در یک حالت بسیار بد اقتصادی، روحی و روانی زندگی می کند. و جریان تظاهرات خانم‌ها تظاهرات داشتیم به خاطر نمودهای حق و کار نان نگهبان. در جریان برای ما طالبان حمله کردن که همون ما گرفتن و خود من کردن و خوشبختانه طالبان از پیشم فرار کردم. آمدم مجبور شدم تحت فکر و مجبور شدم آمدم پاکستان. پناهجویان در شرایط بدی در این کشور با فقر و تنگدستی زندگی می کنند. با تماس‌های مکرر که با دفتر شارپ، یونیتیار و مکاتب خصوصی و دولتی پاکستان داشتیم، موفق به اخذ نظریات آنها نشدیم.